نام خداوند متعال در مرحله سوم از این سوال قرار داریم که بخش از دیزاین از این سوال است که بخش دریافت مقدار سیخ است و بخش تعیین ارتفاع با اساس مومنت است که در قدم اول ما ابعاد مقدماتی را نظر به دفلکشن 50 در 35 پیدا کرده بودیم که حال ما میخوایم که امی ارتفاع را در مرحله سوم در قدم اول ما ابعاد مقدماتی را با اساس دفلکشن پیدا کرده بودیم که دی مساوی بود به 50 سانتی متر و عرضم بود 35 سانتی متر که این ابعاد با اساس دفلکشن متعیین کرده بودیم. اما ما باید فعلا مومنت هم به دست آوردیم که مومنت از این ما 43.73 تن فورس متر است. در یک قسمت check of depth as per bending moment. البته bending مومنتی که مکس است، چی مثبت باشه چی منفی باشه، که در این سوال 43.73 تن فورس متر مومنت عظیمی است که در یک قسمت دی مساوی میشه با تحت جذر mn بر rn ضرب b. mn ما که از مومنت نامینال مکس است، rn که از رزیستنس مومنت فاکتور است و b هم عرض گادر است. در یک قسمت mn داریم، b را داریم، rn را باید پیدا کنیم تا ارتفاع فعال ما پیدا کنیم که در یک قسمت افکتیو دپت ما که است خود افکتیو دپت مساوی میشه با ارتفاع کلی منفی افکتیو کور. افکتیو کور که از قشر محافظوی فعال است که مفهوم از این اگر نی مقطع ما در نظر داشته باشیم، اگر اینی ساعت ارتفاع کلی باشه که دی اگر بگیم و عرض ما اگر شما بتونیم که بر بی. البته که ما دی قسمت سیخ داریم، قسمت بالا هم سیخ داریم و گشتمک هم ما داریم به شکل. از مرکز سیخ الا ایج خارجی ایره به نام افکتیو کور میگه و کلیر کور که است تنها از سایه قشر محافظوی قسمت کانکریت میگه. اما در محاسبات که است ما افکتیو کور کار داریم که خود دی که است این ارتفاع است. البته افکتیو دپت سایه است که مربوط به این قسمت میشه، یعنی که دی بزرگ یا فول دپت ما مساوی میشه با افکتیو دپت جمع افکتیو کور. اگر دی را کار داشته باشیم پس دی بزرگ منفی افکتیو کور مساوی میشه با افکتیو دپت. حالا در این قسمت که است ما با اساس دفلکشن که ما ابعاد پیدا کرده بودیم در این قسمت اگر بخوایم که افکتیو دپت پیدا کنیم 50 منفی افکتیو کور. افکتیو کور با اساس کودیسی های اگر شما سیخ بندی یک لیر داشته باشین، یعنی به خاطر یک لیر سیخ، افکتیو کور شما مساوی میشه به 6.5 سانتی و اگر دو لیر سیخ شما در نظر داشته باشین افکتیو کور شما 9.5 سانتی متر باشه که البته از بعدن وقتی که شما با سیخ های اساسی را پیدا کردین در اون قسمت همین قسمتی که است خود مقطع است، این گشتمک است، این سیخ های اساسی است. از مرکز سیخ تا به این قسمت باید محاسبه شود که اینی هرچی که برآمد یه عبارت از افکتیو کور است. ولی فعلا چون ما قطر سیخ نمیفهمیم به او اساس ما باید شکل تخمینی در نظر بگیریم که به اساس کد برای ما گفته که پیش از اینکه شما قطر سیخ پیدا کنین به او اساس یا بفهمین که در یک لیر سیخ است یا در دو لیر سیخ، در قدم اول شما یک لیر سیخ در نظر بگیرین و خود افکتیو کور هم 6.5 سانتی در نظر بگیرین که به او اساس اگر ما 50 را منفی
6.5 میسازم 43.5 سانتی متر میشه. چقدر ارتفاع داشته باشیم تا که در مقابل مومنتی که بالای ازی سیستم وارد شده یا دی ایجاد شده ظرفیت ازی به اساس چقدر ارتفاع می باشه. به او اساس در این قسمت که است شما رزیستنس مومنت فاکتور که است RN که است در این قسمت خود RN مساوی میشه به روی مکس FY 1 منفی 0.59 رو مکس FY بر FC پرایم. در این قسمت FY ما داریم. در قسمت اول برای ما گفته شده بود که FY ما که است 4200 kg فورس فی سانتی متر مربع است و FC پرایم هم ما داشتیم که نظر به سوالی که ما داریم در این قسمت اول براتون تذکر داده شده که 250 کیلوگرم فورس فی سانتی متر مربع است که در این قسمت ایره هم میشه که ما وضع کنیم 250 کیلوگرم فورس فی سانتی متر مربع. در این قسمت در این رابطه به خاطر RN دریافت کردن ما چیزی که ضرورت داریم عبارت از روی مکس است که ما نداریم. در این قسمت به خاطر دریافت روی مکس شما رابطه ای دارین. روی مکس مساوی میشه به اپسیلون سی که تغییر شکل نسبی کانکریت است جمع اپسیلون اس که تغییر شکل نسبی فولاد است تقسیم 0.008 ضرب روی بالانس است که در این قسمت اپسیلون سی مساوی میشه به کانکریت 0.003 و اپسیلون اس یعنی تغییر شکل نسبی فولاد مساوی میشه به FY بر ES که FY ما 4200 تقسیم 2.04 ضرب 10 به نمای 6 کیلوگرم فورس فی سانتی متر مربع میشه و خود روی بالانس که است مساوی میشه به 0.85 بیتا 1 FC برابر FY FC برابر FY ضرب 6100 بر 6100 جمع FY که در این قسمت بیتا که ما در لکچرهای قبلی گفته بودیم که وقتی که مارک کانکریت کوچک مساوی از 280 باشه بیتا یک مساوی میشه به 0.85 که شما میتونید که از ویدیوهای قبلی بیننده باشید که در این قسمت FC پرایم دارم FY دارم پس به این اساس اینی تمام قیمت ها را من میتونم که مستقیما در خود دریافت روی مکس در رابطش وضع کنم یعنی که روی مکس مساوی میشه اپسیلون سی 0.003 جمع FY بر ES 4200 تقسیم 2.04 ضرب 10 بر نمای 6 تقسیم 0.008 و ضرب روی بالانس. روی بالانس هم ضرب 0.85 ضرب بیتا یک هم 0.85 ضرب FC زبر هم پیدا کردیم که 250 تقسیم FY 4200 ضرب 6100 بر 6100 جمع 4200 که با ضرب نمودن از این رابطه قیمت روی مکس که به ما به دست می آید اگر شما توسط ماشین حساب این انجام بدهین روی مکس مساوی میشه به 0.016 وقتی که ما روی مکس پیدا کردیم که قیمتش میاد 0.016 پس این قیمت میتونیم که ما
در رابطه RN وضع کنیم که رابطه RN ما یک بار دیگه هم نشته میکنمش. RN مساوی میشه به رو مکس FY یک منفی 0.59 روی مکس FY بر FC پرایم. که در این قسمت از سوال ما میتونیم که چون قیمت ها را کلش داریم قیمت ها را وضع کنیم، یعنی که RN مساوی میشه بر روی مکس ما پیدا کنیم که 0.016 ضرب FY 4200 ضرب یک منفی 0.59 ضرب روی مکس هم 0.016 ضرب FY 4200 تقسیم 250 که با ضرب نمودن از این رابطه قیمت را که ما به دست میاریم مساوی میشه به 56.54. پس RN را که ما پیدا کردیم به خاطر چک خود ارتفاع در مقابل بندینگ مومنت که دی مساوی میشه به دی قسمت دی مساوی میشه به MN بر RN ضرب B. پس در این رابطه تمام پارامترها یا تمام قیمت‌ها را ما به دست آوردیم. حالا میتونیم که ارتفاع فعال ما پیدا کنیم که در این قسمت تحت جذر MN ما پیدا کردیم که نامینال مومنت مکس ما که است 43.73 ضرب 10⁻5. 10⁻5 را میکنیم چون 43.73 که از تن فورس متر است. این ما به کیلوگرم فورس سانتی متر تبدیل میکنیم، چرا که واحد مقاومت فشاری کانکریت و مقاومت کشی فولاد به کیلوگرم فورس فی سانتی متر مربع در این سوال در نظر گرفته شده. چرا کلش ما یک واحد بسازیم یا یکسان سازی واحد بسازیم، پس به او اساس ما واحدها را که بخوایم که یکسان بسازیم، پس به او خاطر یک تن ما که از 10⁻3 کیلوگرم فورس است و یک متر ما که از 10⁻2 سانتی متر است که از دیگه که ما وقت ما جمع کنیم 10⁻5 کیجی فورس سانتی متر میشه. پس به او اساس 10⁻5 اینجا وضع شده. تقسیم RN هم ما پیدا کردیم که 56.54 ضرب B رام که است 35 سانتی ما قبلا دریافت نموده. پس به این اساس قیمت دیره که ما به دست میاریم دی مساوی میشه بعضی که ما ضرب کنیم قیمت از این مساوی میشه به 47 سانتی 47 سانتی که و قبلا که ما به اساس دفلکشن کدام ارتفاع فعال را که ما پیدا کرده بودیم 43.5 سانتی متر بود. یعنی که در مقابل از که باید امی سیستم مومنتی که بالایش وارد میشه، مومنتی که بالای از ایجاد شده باید برداشتش کنه، باید ارتفاع از 43.5 نه بلکه 47 باشه، یعنی که 47 بزرگتر از 43.5 سانتی متر است. یعنی 43.5 که است نظر به دفلکشن جوابگو است، اما نظر به بندینگ مومنت باید ارتفاعش 47 سانتی باید باشه. پس در این قسمت فول دپت کلی که فاینال میشه به خاطر از این سوال که فول دپت یا هایت میتونیم که به دی و ایچ نشان بدیم که در این قسمت 47 جمع در مرحله اولی که است چون همون گپ افکتیو دپت جمع افکتیو کور است. در قدم اول ما قطر سیخه نمیفهم، پس از طرف کود برای ما گفته که 6.5 سانتی شما در نظر بگیرید. پس در این قسمت که است ارتفاع کلی ما 53.5. حالا شما این در یاد داشته باشید که همیشه ابعاد که شما در نظر میگیرید قابلیت به 5 داشته باشه. پس در این اساس ما تقریبا این ما در نظر میگیریم که به این اساس دیره مساوی شده به 55 سانتی. حالا اگر افکتیو دپت کار داشته باشید که بعدا به خاطر دریافت مقدار سیخ یا خود افکتیو دپت واقعی را پیدا کنیم، افکتیو دپت ما مساوی میشه به دی منفی افکتیو کور. پس 55 سانتی منفی 6.5 سانتی که در این قسمت وقتی که این کار ما بکنیم 48.5 سانتی متر افکتیو دپت است که ما بعدا در سوال میتونیم که از این
استفاده کنیم. 48.5 سانتی متر. ابعاد نهایی که هم در مقابل دفلکشن جوابگو باشه و در مقابل بندینگ مومنت، پس ابعاد عناصر ساختمانی ما یا سیستم ما 55 در 35 باید باشه، نه 50 در 35. سبسکرایب کردن چینل هم از یادتان نره.